با سلام و درود خدمت دوستان. رسیدیم به یه نمونه سوال دیگه از امتحان نوشتاری فرانسه پرودوکسیون اکریت از سری امتحانات TCF TOEF یا درس. موضوعی که امروز انتخاب کردم اینه: آیا دولت باید به نویسندگان کمک مالی بکنه یا اینکه نه اصلا مهم نیستن نویسندگان؟ بریم این موضوع رو با همدیگه بررسی بکنیم. یه نمونه نوشتاری که من دارم رو با همدیگه ببینیم و اصطلاحات و کلماتش هم یاد بگیریم. خب نمونه سوال اینه، در واقع موضوعی که ما میدن صورتش اینه: La plupart des écrivains ne gagnent pas assez d'argent pour vivre de leur écriture. یعنی اکثر نویسنده ها، La plupart یعنی اکثر، ne gagnent pas یعنی دریافت نمی کنن یا کسب نمی کنن. گنیه برای کسب درآمده، assez d'argent به اندازه کافی پول دریافت نمی کنن، pour vivre برای زندگی کردن، de leur écriture از نوشتارشون، یعنی از راه نویسندگی به حد کافی پول در نمیارن. Pensez-vous que le gouvernement devrait leur fournir une aide financière pour encourager la bonne littérature؟ یعنی pensez-vous یعنی آیا فکر میکنید، نظرتون اینه که le gouvernement که دولت باید leur fournir یعنی بهشون ارائه بکنه اون aide financière، یک کمک مالی برای اینکه انکوراژه کنه، برای اینکه تشویق کنه la bonne littérature، نویسندگی یا اون ادبیات خوب رو به اصطلاح انکوراژه کنه، یعنی تشویق کنه. آیا باید دولت به نویسنده ها کمک مالی بکنه یا نه؟ خب متن اینجوری شروع میکنیم: Il existe certaines conditions dans lesquelles un romancier peut raisonnablement s'attendre à un soutien gouvernemental. یعنی شرایطی وجود داره، certaines conditions dans lesquelles که در اونا un romancier یعنی رمان نویس، peut raisonnablement میتونه به طور طبیعی، به طور منطقی s'attendre یعنی انتظار داشته باشه از soutien gouvernemental. soutien یعنی support یعنی حمایت، انتظار داشته باشه یه حمایت دولتی کسب کنه. de manière générale یعنی به طور کلی، به صورت یه قاعده کلی، si l'auteur a déjà prouvé qu'il sait bien écrire، اگر نویسنده ثابت کرده که il sait bien écrire یعنی نویسندگی و نوشتن خوب میدونه، et si les histoires produites sont stimulantes et intéressantes، و اگر اون داستانهایی که تولید کرده، داستانهایی که نوشته استیمولانت بوده یعنی مهیج بوده و انترسانت بوده یعنی جالب بوده، je considère qu'une aide financière pourrait être apportée. به نظر من کانسیدر میکنم یعنی من در نظر میگیرم، مد نظر قرار میدم که یک کمک مالی میتونه بهش داده بشه. خب بعدش میگیم la qualité de la langue est difficile à définir، یعنی کیفیت اون زبون به اصطلاح تعریف کردنش سخته، یعنی تعریف کردن کیفیت زبان سخته. mais si l'écriture montre par exemple un bon grammaire, un vocabulaire large, de l'élégance et de l'imagination، ولی اگه l'écriture montre یعنی اون نوشتارش نشون بده par exemple برای مثال une bonne grammaire، یک گرامر خوب، un vocabulaire large و وقتی دایره لغاتش هم وسیع باشه، از نظر الگانس، از نظر l'élégance یعنی از نظر به اصطلاح زیبایی، et de l'imagination و از نظر تصور و imagination، alors je peux voir une raison valable d'aider un auteur à passer du temps sans problème d'argent. je peux voir یعنی میتونم ببینم une raison valable یعنی از نظر من یک دلیل ارزشمند میتونه وجود داشته باشه برای چی؟ برای d'aider un auteur، برای اینکه به یک نویسنده کمک بشه passer du temps که زندگیشو بگذرونه sans problème d'argent بدون هیچ مشکلی از نظر پول.
une telle écriture doit être encouragée. یعنی چنین نوشتاری یا چنین ادبیاتی باید تشویق بشه. La valeur de divertissement d'un livre serait également un facteur pour décider de fournir une assistance à un auteur. یعنی ارزش اون به اصطلاح انترتینمنت یا سرگرم کردن یک کتاب باید چی باشه؟ باید یک فاکتوری باشه برای دسیده، برای اینکه تصمیم بگیریم که فورنیر بکنیم، آیا ارائه بدیم این اسیستانس ان اوتور که یک کمکی بشه، یک کمک مالی بشه به یک نویسنده. Un examen plus approfondi inclurait les valeurs sociales et éducatives exprimées dans le travail de l'auteur. examen اینجا به معنی بررسیه، معنی امتحان نیست. یه امتحان پلو اپروفوندی. اپروفوندی رو بریم ببینیم معنیش چیه. اپروفوندیر یعنی بررسی کردن. اپروفوندی هم در واقع قسمت سوم این فعل هستش. دفینیسیونش میشه étudier plus avant. سینونیمش étudier, examiner, mûrir, scruter, rechercher و ترجمه انگلیسیش هم میشه to go further into. پس un examen plus approfondi یعنی یه بررسی دقیق تر. inclurait شامل چی خواهد شد؟ les valeurs sociales ارزش‌های اجتماعی et éducatif و آموزشی exprimé که بیان شده dans le travail de l'auteur در کار اون نویسنده. خب قبل از اینکه ادامه این ویدیو و ویدیوهای دیگر رو مشاهده بکنید یه چند دقیقه وقت بذارین و وارد این کانال یوتیوب بشین، کانال کلاس زبان، و سابسکرایب بکنید. اون علامت زنگوله رو هم اگر بزنید هر ویدیوی جدیدی که من آپلود میکنم شما سریع متوجه میشین و میتونید بیاین و اون ویدیو رو تماشا بکنید. حالا میگیم cependant یعنی با این حال، ولی si les idées étaient socialement irresponsables اگر اون ایده های اون کتاب از نظر اجتماعی مسئولیتی نداشته باشه، ou si les histoires contiennent de la violence ou de la pornographie inutile pour elles-mêmes یا اون داستانهاش کنتونیره. خب کنتین از کنتونیره شامل ویولانس باشه، ویولانس یعنی خشونت، او دولا پورنوگرافی یا شامل اون موارد سکسی و پورنوگرافیک باشه. اینوتیل پور المم که براشون اینوتیل باشه یعنی بیفایده باشه. je ne voudrais pas voir نمیخوام ببینم، یا به نظر من نباید l'auteur که اون نویسنده پقینه باشه. پقینه یعنی اسپانسر باشه، یعنی کسی ایشون رو اسپانسر کنه. pour écrire des histoires qui ne profitent pas à la société برای نوشتن داستان‌هایی که اصلا برای جامعه هیچ فایده‌ای نداره. پس اگر اون مفاهیمی که توی کتاب داستان‌ها هستش شامل مواردی باشه که از نظر اجتماعی ارزش نداشته باشن یا اینکه شامل خشونت اینا باشه، به نظر من نباید اون نویسنده مورد اسپانسرشیپ قرار بگیره. پقینه یعنی اسپانسر شدن. soutenir en tant que parrain ou marraine. خب و سینونیمش میشه appuyer و ترجمه انگلیسیش هم میشه to sponsor. D'autres exceptions sont les nombreux auteurs de bons livres qui n'ont pas besoin d'aide financière. استثناهای دیگه چیا هستن؟ sont les nombreux auteurs تعداد زیادی نویسنده های دیگه هستن، نویسنده کتاب های خوبی که به کمک مالی اصلا نیاز ندارن. les livres qui se sont révélés extrêmement populaires یعنی کتابایی که قوله شدن. قوله یعنی اثبات شدن یا اثبات کردن که بسیار یا فوق‌العاده پوپولر هستن. پوپولر یعنی معروفن. comme les histoires de هری پاتر، مثل داستانه
هری پاتر non clairement besoin d'aucune subvention. clairement یعنی به روشنی یا واضحه که اصلا نیازی به هیچ چیزی ندارن. سوبوانسیون یعنی کمک مالی یا بورسیه. car les auteurs sont devenus riches grâce à leur écriture. به خاطر اینکه نویسنده های این کتابا sont devenus یعنی شدن riches، ثروتمند شدن grâce à leur écriture، به لطف نویسندگیشون. se révéler یعنی اثبات شدن، مشخص شدن. devenir évident se manifester. سینونیمش éclater، paraître، s'avérer، apparaître. و ترجمه انگلیسیش هم میشه اگر در کانتکست s'avérer باشه یعنی to prove to be، ولی اگر از نظر apparaître باشه میشه to be revealed. سوبوانسیون یعنی کمک مالی، مثل بورسیه میمونه. définition somme donnée par l'État pour aider financièrement une activité d'intérêt général. یعنی somme یعنی اون مبلغ، دونه که داده میشه par l'État از طرف دولت، pour aider financièrement برای کمک مالی به چی؟ به یه اکتیویته d'intérêt général، برای فعالیتی که نفع عمومی داره. سینونیمش میشه soutien، don، بورس، یا همون چیزی ما فارسی میگیم بورس. financement، contribution، aide، allocation. و ترجمه انگلیسیش هم میشه subsidy. Les opinions sur ce que signifie une écriture de bonne qualité varieront considérablement. یعنی عقیده و نظر راجع به ce que signifie، اونی که معنی چی میده؟ معنی اون écriture de bonne qualité، یعنی عقاید راجع به این که معنی کیفیت خوب یک نوشتار چی هستش. varieront considérablement یعنی به طور قابل توجهی تغییر خواهد کرد، متغیر خواهد بود. et donc si un auteur doit recevoir de l'argent pour l'écriture و بنابراین اگر یه نویسنده باید پول دریافت بکنه برای نویسندگی، la décision devrait être prise par un comité ou un panel de juges. این تصمیم که آیا اون نویسنده باید دریافت بکنه devrait être prise باید گرفته بشه par un comité از طرف یک کمیته یا یک پنل قاضی‌ها و داوران. une opinion individuelle provoquerait certainement un désaccord entre les lecteurs. une opinion individuelle اگه فقط یه نفر نظر بده، provoquerait یعنی برخواهد انگیخت، certainement یعنی مسلما un désaccord یک عدم توافق یا یک اختلاف ایجاد میکنه entre les lecteurs بین خواننده های کتاب. provoquer یعنی برانگیختن، باعث شدن. être la cause de quelque chose. سینونیمش میشه encourager، engager، engendrer، entraîner. و ترجمه انگلیسیش هم میشه to cause. لکتور یا لکتریس که در واقع مؤنثش هستش میشه خواننده کتاب. پرسون کی لی، سینونیمش میشه لیزر و ترجمه انگلیسیش هم میشه ریدر. خب این هم یه نمونه سوال دیگه از بخش پرودوکسیون اکریت یا نوشتار امتحانات فرانسه همراه با یه نمونه جواب. امیدوارم که مورد استفاده شما قرار گرفته باشه. اگه دوست داشتین لایک بکنید و کامنت بذارین و به دوستاتون هم معرفی بکنید.